This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian, آموزش زبان فارسی. فعل امر. Imperative. بگو. بگو. بگویید. بگویید. تمرین 59. Exercise 59. بشنوید و تکرار کنید. Listen and repeat. کتاب را به من بده. کتاب را به من بده. لطفاً 1 لیوان آب به او بدهید. لطفاً 1 لیوان آب به او بدهید. لطفاً 1 لیوان آب به او بدید. لطفاً 1 لیوان آب به او بدید. لطفاً 1 لیوان آب به او بدین. لطفاً 1 لیوان آب به اون بدین. لطفاً اسمتان را به پلیس بگویید. لطفاً اسمتان را به پلیس بگویید. لطفاً اسمتان را به پلیس بگید. لطفاً اسمتان را به پلیس بگید. لطفاً اسمتان را به پلیس بگین. لطفاً اسمتان را به پلیس بگین. آدرس خانه ات را به پلیس بگو. آدرس خانه ات را به پلیس بگو. امشب فقط سوپ بخور. امشب فقط سوپ بخور. امشب فقط سوپ بخور. امشب فقط سوپ بخور. اول سوپ بخورین بعد غذا. اول سوپ بخورین بعد غذا. سوپ را قبل از غذا و چای را بعد از غذا بخور. سوپ را قبل از غذا و چای را بعد از غذا بخور. سوپ رو قبل از غذا و چای رو بعد از غذا بخور. سوپ رو قبل از غذا و چای رو بعد از غذا بخور. لطفاً امروز ظهر برای نهار به خانه ما بیایید. لطفاً امروز ظهر برای نهار به خانه ما بیایید. لطفاً امروز برای نهار بیاین خونه ما. لطفاً امروز برای نهار بیاین خونه ما. با من بیا. با من بیا. با برادرت به خانه عمو برو. با برادرت به خانه عمو برو. با برادرت برو خونه عمو. با برادرت برو خونه عمو. لطفاً از اینجا بروید. لطفاً از اینجا بروید. لطفاً از اینجا برید. لطفاً از اینجا برید. لطفاً از اینجا برین. لطفاً از اینجا برین. این پیراهن خیلی ارزان است. آن را بخرید. این پیراهن خیلی ارزان است. آن را بخرید. این پیراهن خیلی ارزونه. اونو بخرین. این پیراهن خیلی ارزونه. اونو بخرین.